سلام. کارل گوستاو یونگ میگه بزرگترین باری که فرزندان به دوش میکشن زندگی نزیسته والدین خودشون هست. حالا میخوایم بدونیم چطور پدر و مادری هستید. آیا در کودکی مورد حمایت‌های لازم نبودیم و در فقر و محرومیت زندگی میکردیم و حالا میخوایم برای بچه‌هامون سنگ تموم بذاریم و دنیای اونها رو پر کنیم از اسباب بازی‌های متفاوت و به این ترتیب بچه پرتوقعی رو تربیت کنیم. حالا میخوایم بدونیم آیا ما پدر مادری کمالگرا هستیم؟ مثلا اگر بچه‌مون نمره 18 گرفته بهش میگیم چرا نمره 20 نگرفتی و اون رو مدام با دیگران مقایسه کنیم و شروع کنیم به سرزنش کردن کودک خودمون. خب حالا بدون این که به استعدادها و علایق فرزندمون توجه کنیم به اون فشار بیاریم چون خودمون در کودکی به شغل‌های مثلا دکتر بودن یا مهندس بودن نرسیدیم، الان اونها رو تحت فشار قرار بدیم که شغل‌های مورد علاقه ما رو بهش دسترسی پیدا کنن. حالا کودک اینجا بدون اینکه به استعدادها و علایق خودش گرایشی داشته باشه برای اینکه بخواد پدر و مادر رو از خودش راضی نگه داره در حال دستیابی به آرزوهای اونها هست. پس ما به عنوان والدین اول باید پی ببریم که خودمون چه مشکلات و مسائل حل نشده‌ای داریم، بعد بریم به سراغ حل کردن مشکلات و مسائل بچه‌ها تا این مشکلات به دوران بزرگسالی انتقال پیدا نکنه. با تشکر.